واجب است انسان یقین کند به این که پروردگار او همیشه با اوه و همه جا با اوه. این که می‌فرماید که قرآن بخونید، برنامه اسلام تلاوت قرآن در شبان روز است. دو جای از قرآن می‌فرماید فقرؤوا ما تیسر من القرآن. ای مسلمانان، واجب است بر شما شبان روزی قدری از قرآن بخوانید. بخوان قرآن را، منتها برای این که عسر و حرج پیش نیاید نفرمود یک جزء، نفرمود 10 جزء، یک سوره، هر چه بتوانی، هر مقداری که توانایی داشته باشی. جوان عزیز، ربع ساعت بکاری، ربع ساعت قرآن بخوان، نیم ساعت میتونی نیم ساعت بخوان. بالاخره شبانه روز باید مسلمان قدری از قرآن بخونه. برای که چرا؟ برای این که توحیدش، ایمانش هی یاد آوریش کنه.